سلام و درود دوستان. امروز آمدیم تا در مورد مسابقه های جاوید بشارت پلنگ برفی افغانستان صحبت کنیم. جاوید بشارت که به او صدا می کند پلنگ برفی افغانستان در مبارزات آزاد که بهترین فایتر در حال حاضر می باشد دارای رکورد 14 پیروزی و یک شکست می باشد. در اولین مسابقه خود در مقابل حریف خود به نام پرویز در راند اول رقابت حریف خود را به سبک آرامبار تسلیم می کند. دومین مسابقه جاوید بشارت اولین رقابت حرفه‌ای او محسوب می شود. حریف او نامش جینوکوس یک ورزشکار ندرلندی است. جاوید بشارت در مسابقه دوم خود حریف خودش را در اولین رقابت حرفه‌ای خودش نکاوت می کند و مسابقه سوم خود روبرو میشه به حریفش به نام الکساندر بروفکا و در این مسابقه حریف خود جاوید بشارت نکاوت می کند. در مسابقه پنجم خود به حریف خود ورزشکار از انگلستان به نام بانتنویت و در این مسابقه هر دو 3 پیروزی بدون شکست داشت و مسابقاتشان در انگلستان برگزار شده بود. جاوید بشارت در این مسابقه هم برنده میشه و آماده میشه برای ششمین مسابقه خود. حریف او به نام جولین پاتیک وارد مسابقه میشه و حریفش با سب میشن تسلیم میشه و جاوید بشارت برنده مسابقه اعلان میشه و برای اولین بار صاحب کمربند میدان می شود، اما این بار حریف او به نام سماموکا از کشور عراق و با حریف خود روبرو می شود. حریف جاوید دارای 5 رکورد حرفه‌ای می باشد و در این مسابقه هر دو ورزشکار تا حالا بدون شکست است. جاوید بشارت حریف خودت نکاوت می کنه در راند نخست رقابت و پیروز میدان می شود و باز هم جاوید بشارت برای نهمین مسابقه خود آماده می شود با حریفش نیکولا ساویو که در این مسابقه صورت حریفش را پر از خون می کند که حریفش به خاطر خونریزی زیاد صورتش مسابقه را ادامه دادن نمی تواند و جاوید بشارت برنده مسابقه اعلان می شود و در مسابقه دهم با حریفش الکساندر بیوسکوینی یک ورزشکار بسیار قدرتمند است که رکورد 11 پیروزی و تنها یک شکست و اما جاوید بشارت دارای 9 پیروزی بدون شکست می باشد. در 3 دسامبر 2020 این رقابت برگزار میشه در سازمان بزرگ اکتاگون. در این مسابقه برای استعدادیابی سازمان UFC رقابت می کند. جاوید بشارت پیروزی های پی در پی خود ادامه میده و 10مین پیروزی خود به دست میارد بدون شکست. جاوید بشارت 11مین مسابقه خود در قفس UFC برگزار می کند با حریفش اولان کاهلو ورزشکار از اسرائیل دارای رکورد 16 پیروزی بدون شکست و جاوید بشارت دارای 10 پیروزی بدون شکست می باشد. در این مسابقه جاوید بشارت باز هم صورت حریفش را خونین می کند و بعد از این مسابقه یک حاشیه بزرگ میشه که در سوشال میدیا ذرات و کامنت های نوشته شده و یکی از پرحاشیه ترین ورزش بود که در اون سال اتفاق افتاد، چرا که قبل از این مسابقه حریف او را به نام تروریست خوانده بود و این مسابقه وقتی که حریفش وارد میشه جاوید به او دست نمیدهد و در این مسابقه هم حریف خودش شکست میده. حریف او بسیار یک حریف سرسخت بوده که دارای 16 برد بدون باخت بود و حریف اسرائیلی او اولین باخت خود را تجربه میکند و بعد از این مسابقه خود از طرف سازمان UFC یک قرارداد بلند مدت میگیره و وارد میشود به بار اول داخل خود سازمان UFC که در این مسابقه خود با حریفش به نام برین جونز ورزشکار آمریکایی رو در رو میشه و در این مسابقه بعد از 3 راند جاوید حریف آمریکاییش را هم شکست میدهد و آماده میشه برای رقابت دومش در سازمان UFC. باز هم مقابل حریف قرار میگیره از کشور آمریکا به نام تونی گیوولی که حریف او دارای 30 رکورد حرفه‌ای 23 پیروزی و 7 شکست. در این مسابقه برای اولین بار صورت جاوید پاره میشه و جاوید باز هم بعد از راند سوم با امتیازات بالا از حریفش
پیروز میدان میشه و جاوید برای 14مین مسابقه خود آماده میشه. او در این مسابقه خود با حریف خود روبرو میشه به نام میتیوس میندوز از کشور برزیل و این رقیب جاوید هم یک ورزشکار بدون شکست می باشد که در این مسابقه جاوید دارای 13 پیروزی بدون شکست و حریفش دارای 10 پیروزی بدون شکست می باشد و اولین رقابت حریفش هست در سازمان UFC و دوباره هم جاوید بشارت حریفش را در راند 3 با امتیازات بالا حریفش را شکست میده. جاوید بشارت 15مین مسابقه خود در مقابل ایمان زهبی از کانادا در وزن 61 کیلو در سازمان UFC آمریکا سرانجام با امتیازات داوران در برابر حریف خود تن به شکست داد. تشکر از اینکه تا آخر ویدیو با ما همراه بودید. برای حمایت از ما ویدیو را لایک و کانال را سابسکرایب نمایید. تا ویدیوی بعد، بدرود.